سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه 28 از پکیج آنلاین انجینیر 5 و پارت 4 رو. جلسه پیش بچه ها فرسازی کردیم، نورپردازی شب رو تا حدودی بهتون گفتم و یه سری نورای IES و نورای داخلی و متریال و این چیزا دادیم به کار. حالا این جلسه قرار در مورد اولش به نظر خودم یه دوربین گذاری انجام بدیم، دوربینا رو بچینیم آماده بکنیم، بعد بریم سراغ نورپردازی روز. بچه هم این دوربینا رو بذاریم. اول یه دوربین اینجا من میام و یه دوربین سینماتیک میارم داخل کار. برم کجا رفت؟ اینجاست. میریم داخل دوربین ببینیم دوربین اینجاست. خب قبل اینکه دوربین بکاریم میایم تنظیماتش انجام میدیم. معمولا مثلا من خودم DSLR میذارم به این صورت و زومش هم میذارم. اگه دوست دارید پشتش مثلا خیلی فوکوس به شرایط بوکه بشه، تار بشه، هرچی این افش پایین تر باشه مثلا 1.4 خیلی بوکه میکنه. اینو میتونید تنظیم بکنید و اوکیش کنید. ولی خب من تو این جلسه قرار نیست حالا خیلی پشت رو بوکه بکنم. معمولا مثلا روی 50 میلیمتر 1.8 میذارم یا بدم خیلی زومه. ببینید چه فوکوس خوبی داده اینجا. ببینید بچه ها الان خودم ای خوشم اومد. ببینید همچین فوکوسی رو الان اینجا ما داده. بذار یه دوربین اینجا من تنظیم کنم. اینجا خودش خیلی خوب بود. ببینید اینجا حتی میتونه یکم دورتر بشه و خود 50 میلیمتر میتونه حالا کم و زیاد بشه. اینجا تو لنزش میبینی 50 میلیمتر مثلا بشه 60 زوم تره و این حالت فوکوس هم بیشتر میشه 100%. حالا مثلا میبینی 1.8 کمتر بشه میتونه بیشترش بکنه و یه قسمت هم داشتش در واقع خود حالا فوکوس حالا میتونیم دستی تنظیم بکنیم که ببینید همینجاست. ببینید اینا دیگه جلسه پیش من گفتم فکر میکنم، ولی خب این جلسه قرار نیست در موردش خیلی صحبت بشه. اینو میذاریم همینجا باشه. اوکیه. یه ذره میام عقب‌تر. یه زمین بالاتر. اینجا من سرچ کنم کامرا. از دوربین میام بیرون. دوربین رو سلکتش میکنم. دوباره میام توی دوربین تنظیمش کنم. یه کوچولو دوستم دور بشم. احساس کنم اون 50 خیلی بهتر بود. 50 میلیمتری که گوشه بودیم خیلی خوب بود چون چمرم مشخصه بهتره. ببینید همچین چیزی. حالا میام بیرون از دوربین. از این دوربین حالا دوباره من یه کپی میگیرم. میریم دوباره داخل دوربین. بچه روش‌های مختلف دوربین گذاری هست. من خودم اینجوری خیلی بیشتر دوست دارم. این آب البته بالاتر هم میشه آورد. فقط میخوام دوربین بذارم که چی معلوم بشه. عالیه.
همینجا یه دونه میذارم، دوباره میام بیرون. نکته ای که هستش بچه‌ها، بذارید من اینو برم داخل این. یه گزینه داره به نام اکسپوژر داخل گزینه لنز. یعنی میذارم کلپس آلش میکنم که بسته بشه کلا، و تو قسمت ستینگ البته میشه یکم درستش کرد. قسمت لنز بلوم که قطع کلا صفره. تو قسمت اکسپوژر میشه یکم نور رو درست کرد. به نظرم خوبه، ولی خب با پست پروسس درست بکنیم خیلی بهتره. هر دوربین تک به تک نشه جالب تره. خب اینم از این. بذارید دوباره دوربین رو من برش دارم، یه کپی دیگه ازش میگیرم، میرم داخل دوربین سوم. مثلا اینجا میتونم بذارم، و لنز رو میتونم کمش بکنم، بیاد رو سی، یه لنز وایت تر داشته باشم. اینو بچه من دوست دارم بیارم بالا، حس کنم آب خیلی نزدیکه. ببینید همین چیزی. و اون نورای مصنوعی که بیرون گوشمو فعلا حذفش میکنم. یا اصلا واسه این دوربین اگر فکر میکنید نور زیاده، همین دوربین میتونید سلکتش بکنید، بیایید همون قسمت پست پروسس اکسپوژر روشنش کنید، منوال بذارید و اینو مثلا بذارید رو چند 5 12 زیاده 10. ببینید چه بهتر شد. 9 8. ببینید با اکسپوژر دوربین خیلی راحت میشه اینجا بازی کرد. یا میتونیم بذاریم 9. 7 هم شروع میشه. 7 خیلی تاریکه. 8 و نیم. این باز خیلی بهتره، خیلی بهتره اینجوری. 8 و نیم خوبه. یه دوربینم همینجا میذارم و 30 میلیمتر رو میذارم 40 میلیمتر، یا نه 40 نه، میذارم 25. اینا میذارم 25 بهتره، ولی 30 من 30 بهتره. همینجوری بچه شما دقیقا با کادر دوربین بازی کنید، خیلی میتونه کمکتون بکنه. تو دوربین اول میریم اینجا، بریم داخلش. اینو حتی میتونیم کادرش عمودی کنیم. خب چجوری عمودی بکنیم؟ توی این قسمت بذار من اینو برش دارم. توی این قسمت حالا قسمت فیلم بک میتونیم مثلا بذاریم 1080 در 1920 اینجوری بشه، و نمیتونیم زومش بکنیم. به این صورت. البته این کاستوم هم میذاشتیم مثلا DSLR اینوری، باز این الان دوباره کار خودشو میکرد. دوباره میگم سر جاش. این منوال رو برمیدارم، دیزیبلش میکنم. ببینید یه همین چیز داریم. اگه دوست دارید باشه اون حالت فوکوس، بعد بشین تنظیم بکنید دیگه. مثلا فوکوس رو بدید روی این، ببینید، و اینجا بیایید با اون فوکوس ها بازی کنید که دستتون بیاد. زیاد به این دست نزنیم. یه ذره از اون فوکوسه دوست دارم
کم بشه، چون خیلی روی ساختمون فوکوس زیاده. یه ذره جلوتر، یک کوچولو دیگه. خب بچه‌ها این فعلا همینجا باشه که بعدش درست بکنیم، چون یکم کار داره و روی دوربینش و در واقع روی فوکوسش و کار بشه. ولی خب یه کادر خیلی خوبی اینجا بستیم و به نظر من خیلی جالب شده. نکته که هستش بچه‌ها، برید من الان این HDRI رو چیکار میکنم؟ این HDRI رو میام و خاموشش میکنم. خب یعنی اون تأثیرش رو داخل صحنمون نداریم دیگه. یه HDRI دیگه ای میذارم. خب میبرم پایین، دوباره همین گزینه رو میزنم، دوباره این که صاف بشه اینجوری. حالا HDRI خودم رو دوباره آپلود میکنم، میام اینجا HDRI نکنید ناش میندازم اینجا، میبینید همین چیزی. اینو میذاریم رو چند 500 که تأثیرش داخل صحنمون بذاره. اگه تأثیری بیشتری میخواید میتونید بیشترش کنید و ببینید خیلی باحال‌تر شد. میایم حالا روتیت میزنیم، روتیت بشه مثلا این بری. میبینید این نورایی که حالا اینجا داریم حالا میتونه خاموش بشه یا روشن بمونه. ولی خب من فکر میکنم که نورایی که اینجا هست حداقل بره داخل یک لایه اینجا. این هم همینطور، این نورا هم همینطور، اینجا هم همینطور. ببینید همه اینا رو می‌ندازیم داخل این توی یه نیو فولدر. امیدوارم که مثلا رفتن یا نه. اینجا نه، اینو برمی‌داریم، اینم برمی‌داریم، این اینجوری میگیرم، میام بالا، بالاتر کنم. خیلی باید بیام بالا. من اینو حذفش بکنم. مثل این نور، این ببینید اینجا داریم ما. یه نفوله درست میکنم، بذارم 0.1. اینجا بچه ها من این رو سلکتشون میکنم به این صورت. شیفت رو گرفتم ما، اینم سلکتش میکنم، اینم سلکتش میکنم، میام اینجا سلکت، یادم اینجاست سلکتش میکنم، اینجا همینطور. ببین من نیو فولدر درست کردم به نام 0.1 دیگه. اینو روش کلیک راست میکنم move to 0.1. ببینید الان باید همشون رفته باشن اینجا، اینهاش همشون اینجا. که من اینو خاموشش هم بکنم، همه اینا هر چیزی که مربوط به نورایی که حالا اینجا گوشم هست همش خاموش میشه. به نظرم اینجوری خیلی بهتره مدیریتشون و راحت‌تر میشه انجام داد. حالا من یه گزینه رو خاموش کرده بودم به نام خورشید. دایرکشنال لایت رو من خاموش کردم. بچه‌ها لایه بندی بکنید خیلی راحت‌تر. می‌بینید لایه بندی نکردم جالب نشده. ببینید همچین چیزی نور خورشید الان اضافه شد به کار و یه همچین چیزی رو ما اینجا داریم. میام اینجا میچرخونمش، این انقدر میچرخونم این نور اون
سایه درخت بیفته روش. ببینید خیلی باحال‌تر میشه، خوشگل‌تر میکنه کارو. نگاه اینا میبینید اینجوری میشه. این به خاطر حالا اینکه سبک بکنه پروژه رو این کارو انجام میده خود آنریل. و همون 100 بذار. عالی. نکنی خیلی خوب شدش. حالا باز نورای دیگه هم میشه بهش اضافه کرد که به نظر من جالبترم میشه. و اینجا بچه ها تا همینجا دقیقا انجام بدید و پیش ببرید. جلسه بعد که حالا 100% جلسه در واقع پارت آخره، اونجا خروجی ها رو میگیریم و یکم روی دوربینا کار میکنیم و اشتیارهای مختلف رو باز اگر شد تست میکنیم داخل کار که به این شکلی میشه و به نور مطلوبی برسیم. و همین تا جلسه بعد، یعنی در واقع تا پارت بعد، فعلا خدا نگهدار.